سلام به همراهان حساب تویو. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها رسیدیم به قسمت دهم از فصل دهم. ما این جلسه در این بخش از فصلمون هستیم و موضوع این جلسه ما تجزیه و تحلیل حسابداری فروشه. این جلسه خیلی قسمت طولانی نیست، صرفاً من جدا کردم از قسمت‌های دیگه و موضوعش مثل فصل گذشته و فصل قبلش که ما یه تجزیه و تحلیل حسابداری انبار و خزانه داشتیم، قراره که حساب معین‌هایی که با هم تو جلسات گذشته دیدیم رو از نظر کدینگ حسابداری بررسی کنیم، ببینیم گروه حسابشون چیه، حساب کلشون چیه، آیا حساب تفصیلی دارن، ندارن، ماهیتشون بدهکاره، بستانکاره. میدونم که تا الان شاید متوجه شده باشید یا اصلا خودتون برید مراجعه بکنید به کدینگ ببینید، ولی باز برای اینکه یه مروری براتون بشه اینا رو براتون توی یه جدول ردیف کردم. تجزیه و تحلیل حسابداری فروش. خب اولین حسابی که من براتون آوردم قاعدتاً حساب فروش داخلی محصولات، میتونیم به اسم فروش کالا و خدمت، درآمد فروش کالا و خدمت. اینجا این موس منو ببینید، عنوان معینش رو میتونیم عنوانهای مختلفی بذاریم و فروش داخلی، فروش خارجی، فروش خدمات، فروش کالا، میتونیم معیناشو اصلا تفکیک هم بکنیم. در هر صورت این حساب معین حساب کلش از حساب کل فروش میاد، گروه حسابش فروش و درآمد، تفصیلی معمولا نداره ولی اگه بذاریم هم اشتباه نیست. از نظر نرم افزاری میتونیم تنظیمش بکنیم که تفصیلی داشته باشه یا نداشته باشه. مثلا یه سری نرم افزارا تفصیلی نمیگیره فروش، ولی تفصیلی بذاریم هم اشتباه نیست. مثلا من یه مجموعه بودم، یه مدرسه‌ای بود که این مدرسه وقتی میخواست درآمدش رو شناسایی کنه، خب در سال 3 تا ترم تحصیلی داشت، بعد میخواست که درآمد هر ترمش رو جدا تفکیک بکنه، میومد تو تفصیلی تعریف میکرد ترماشو و خب وقتی داشت فروشو میزد تو تفصیلی ترمشو انتخاب میکرد که فروشای هر ترم تفکیک بشه. حالا شاید بگید که با تاریخ هم میشه اینو تفکیک کرد، اینم خب یه ابزار دیگه مثل تاریخ، باز ما میتونیم تفصیل داشته باشیم برای فروش. ماهیت حساب فروش هم بستانکاره. حساب بعدی حساب فروش خارجیه. همونطور که گفتم فروش میتونه خب فروش داخلی باشه، فروش خارجی باشه، کالا رو میتونیم جدا بکنیم، خدمت رو میتونیم جدا بکنیم. اگه مثلا واحدهای مختلفی داریم، مثلا من یه هولدینگی بودم که 3-4 تا مجموعه مختلف داشت، یه بخش بازاریابی فروش داشت، یه بخش طراحی داشت، گرافیک داشت، بخش طراحی سایت داشت، بخش اینا رو اومده بود جدا کرده بود، میدونی هر بخشی واحد خودشو داشت، تیم خودشو داشت و میخواست فروش واحدهای مختلفش جدا کنه. اینجا خب میتونست هم بیاد در سطح تفصیلی این کارو بکنه، یعنی تفصیلی بده، هم میتونست بیاد حساب معینش رو جدا تعریف کنه. اصلا زمانی که میخواست سند بزنه نزنه فروش داخلی یا فروش خارجی، بزنه فروش واحد بازاریابی، فروش خدمات واحد بازاریابی، فروش خدمات واحد گرافیک، فروش خدمات واحد مشاوره و مثلا مارکتینگ و فلان و اینا. و این بستگی به اون هدف اون شرکته داره و پتانسیل و محدودیتایی که نرم افزار حسابداریش داره، اینم باید در نظر بگیرید. یه بخشی هم باز گذاشتم براتون فروش خدمات که بهتون توضیح دادم، میتونیم معینش رو جدا کنیم. در کل حساب برگشت فروش رو داریم. برگشت فروش تو گروه حساب فروش درآمد، تو حساب کل فروشه و تو معین برگشت فروشه. پس با حساب فروش یه جورایی یکسانه ولی ماهیتش خلاف فروشه. در واقع یه حسابیه با اثر کاهنده رو حساب اصلی فروش ما. حساب تخفیفات تجاری رو داریم که همون تخفیفات فروش داخلی محصولات و اینجا تفصیلی نداره، ماهیتش هم بدهکاره. مثل برگشت فروش، تخفیفات فروش هم اثری کاهنده روی رویداد فروش داره. حساب بعدی حساب تخفیفات نقدی خریده. همونطور که گفتم ما 2 تا حساب داریم، اون یکی هم بذارید براتون بیارم، تخفیفات نقدی خرید، تخفیفات نقدی فروش، که اینا با اینکه شاید اسمشون شبیه به حساب معین تخفیفات فروش داخلیه، این حساب معینی که دارم بهتون نشون میدم، ولی از نظر رویدادی و تجزیه و تحلیل حسابداری اینا در یه جایگاه دیگه ای قرار میگیرن. تخفیفات نقدی خرید و فروش در واقع تو گروه حساب سایر هزینه و درآمدهای غیر عملیاتیه، در حساب کل سایر هزینه و درآمدهای غیر عملیاتی دوباره،
و معینش اینجا جدا میشه. تخفیف نقدی خرید جدا تعریف میشه، تخفیف نقدی فروش هم جدا تعریف میشه. اینم باز تفصیلی معمولا نداره، ولی اگه تفصیلی بخوایم بذاریم مثلا توی فروش، خب تخفیف نقدی فروش یه جورایی هزینه است برای ما، اینجا مرکز هزینه رو میتونیم قرار بدیم و تخفیف نقدی خرید هم یه جور درآمده، باز میتونیم اون واحدی که این درآمد رو محقق کرده رو با عنوان تفصیل قرار بدیم. معمولا میدونید من اینجا نوشتم ندارد برای اینی که 99% شرکت ها اینو ندارن، باز بسته به سناریویی که دارن. یه شرکت یه نیاز خاصی داره، بسته به اون نیاز، مثلا من خودم خیلی مراجعه کردم به شرکت ها که بیشتر نیازها سمت گزارشگیری و تفکیک کردن حساباست. خب میایم با این حساب معینا و تفصیلیا و اینا بازی میکنیم تا برسیم به اون خروجی مد نظرمون. من همیشه در اول این دوره هم زمانی که کدینگو داشتم بهتون توضیح میدادم اینو خیلی تاکید کردم که کدینگ حسابداری علاوه بر کاربرد و کارایی و حالا ویژگیایی که داره، خروجی اصلی و دلیل اصلی ایجادش اینه که ما یه جور الگو، یه جور شابلون برای حسابمون داشته باشیم، طبق اونا ثبتشون کنیم، یه نظمی رو بهمون میده و در نهایت اون نظمه به ما یه سری گزارشات و خروجی‌ها میده. و اینجا هم خب شرکت‌های مختلف شما مراجعه بکنید، استخدام بشید، هر شرکتی مدیر عاملش، مدیر مالیش، مدیر فروشش یه سری گزارش‌ها نیاز داره و خب خیلی از این گزارش‌ها رو میتونیم با بازی کردن با آیتم‌های مختلف کدینگ حسابداری خروجی بگیریم. یکی کدینگ حسابداری طراحیش خیلی مهمه، یکی هم نرم افزار حسابداری که استفاده میکنه اون شرکت مهمه، چون باید ما خب تغییراتی که تو کدینگ اعمال میکنیم نرم افزار قادر باشه اون تغییرات رو بر اساس اون تغییرات در واقع بیاد به ما خروجی گزارشات بده و این خیلی مهمه. بچه این جلسه به پایان رسید. سعی کردم که حساب معین‌های جدیدی که در این فصل یاد گرفتید توی جدول براتون بیارم، ولی خب به کدینگ حسابداری هم مراجعه بکنید، اینا همش داخل کدینگ هست. پیشنهاد میکنم همیشه به کدینگ سر بزنید، حساباشو ببینید، تجزیه و تحلیل کنید، سعی کنید یه مقدار حسابا رو حفظ بکنید. حالا من کلا طرفدار حفظ کردن چیزی نیستم، بیشتر طرفدار اینم که درکش بکنید اون موضوع، ولی به نظرم قدم اول برای اینکه شما بتونین کامل یه موضوعی رو یاد بگیرین و درک بکنید اینه که اول خب سعی کنید یه مقداری از اون موضوع حفظ بکنید، چون مغز شما نیاز داره یه مقدار از اون موضوع و پارامترهای اون موضوع توی خودش داشته باشه که بتونه بعداً تجزیه و تحلیل بکنه. من همیشه یه تجربه خاصی که دارم اینه که بخوام یه موضوعی رو یاد بگیرم، اول میام یه دوره فشرده از اون موضوع میبینم، یعنی خیلی فشرده میشینم و در حد این که بخوام یه کلیت ازش متوجه بشم اون دوره رو فشرده میگذرونم. چند ماه بعدش برای اینکه بخوام حالا اساسی و حسابی و موضوع یاد بگیرم میشینم دوباره همون ویدیوها رو شاید ببینم، شاید دوره رو دوباره بگذرونم. اینم دلیلش اینه که به مغز خودم یه فرصتی میدم که تو مرحله اول موضوعات رو حفظ بکنه، یه بخشیشو، و یه درک و تصویر کلی از موضوع به دست بیاره و چند ماه بعدش که دیگه تصمیم نهاییمو گرفتم میخوام کامل و اساسی و موضوع یاد بگیرم، وقتی دوباره میشینم دوره رو میگذرونم یه ذهنیت و بک‌گراندی از قضیه دارم و آماده تر و بهتر میتونم. حتی مدل منه، نمیگم همتون این کارو بکنید، ولی در کل یه بخشی از کارم حفظ بکنید به نظر من ایرادی نداره و خیلی به کارتون میاد. ممنون که تا اینجا همراه ما بودید و ما رو حمایت میکنید. پیشنهاد میکنم اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد ما رو در شبکه‌های اجتماعی از جمله کانال یوتیوبمون سابسکرایب کنید. بچه در قسمت قبلی نمونه اسناد تخفیفات رو داشتیم، در این قسمت ما تجزیه و تحلیل حسابداری فروش رو با هم دیگه رفتیم. در قسمت بعدی هم پرسش و پاسخ مرتبط با حسابداری فروش رو با هم دیگه داریم. یه سری پرسش‌های پرتکراری که کاربرا میپرسن رو جمع‌آوری کردم در قالب یه ویدیو، اونا رو بهش پاسخ میدیم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.